او پیوستون ریښتینی غږ برنامه های رویدادهای روز با عبدالحنان نوس. سلام و عرض احترام دارم برای شما بینندگان نهایت عزیز و گرامی رویدادهای روز. با من عبدالحنان خوشحال هستم که بار دیگه در خدمت شما قرار گرفتم. طوری که شما آگاهی دارین و دیدین بخشای از کار و فعالیت گزارشگر ویژه ملل متحد در امور افغانستان جناب ریچارد بنت، اینا به افغانستان سفر کردن و رفتن به مکاتبی که وجه حادثه انتحاری شده بود و به شهر پنجشیر رفتن. هرچند با مردم ملاقات نتونستن بکنن، اما گزارش هایی که از افغانستان تهیه کرده بود چشم دیده خود به سازمان ملل متحد ارائه کرد و طوری که شما میبینید که یکی از پرسر و صداترین برنامه های ملل متحد همین موضوع شد، علیرغم که ملل متحد و جامعه جهانی کشور ما رو به فراموشی سپرده. ما در اعلانات قبلی و برنامه قبلی بر شما اشاره رساندیم که در اوایل اکتبر انجمن حقوقدانان در اروپا مقیم در دنمارک اینا ابتکار عمل را به خرج دادن که جناب ریچارد بند دعوت کردن در یک کنفرانس در شهر کوپنهاگن و در اینجا اتحادیه، نهادها، رسانه ها همه حضور به هم رساندن و صحبت های داشتن، نظریات تبادل کردن و خوبی دی بود که اکثر اتحادیه‌ها یک ابتکار خوب و خاص کرده و نسبت به شرایط یا وضعیت کنفرانس یا ضیقی وقت اکثر دوستان نتونستن که سوالات خود مطرح کنن و این اتحادیه تونستن که امی ورقای خود که نظریات مفصل مردم بود با خود ریچارد بن بسپاره. این به این معناست که ریچارد بن وقتی که در افغانستان رفت ولو که با مردم خود دیده نتونست یا با مردم ما دیده نتونست، این چیزایی که هموطنان شما که طوری که ما برای شما وعده کردیم که ما صدای شما هستیم، ما ایره برش پیشکش کرده بودیم که در افغانستان وضعیت به چی گونه است و شما همچنان صحبت ها و گزارش های را از این موضوع شنیدید. بعضی دوستا به این نظر هستند که این کنفرانس ها یا این افراد اونقدر رول در وضعیت افغانستان نمی داشته باشه، اما ما و شما به این نظر هستیم که هیچ وقت میل تفنگ نمیتونه در یک کشور صلح بیاره. هر کسی که به زور آمده ناکام از سرزمین ما برآمده. همین دیروز شما شنیدین که آقای کرزی که با حمایت 42 کشور به افغانستان آمده بود، دیروز میخواست به آلمان سفر کنه، اشتراک کنه، نتونست سفر کنه، چون که هیچ وقت امی خود زور نمیتونه که یک جای ادامه داشته باشه. یعنی عمر ظالم کوتاه است. همه ما شما به این نظر هستیم، اما راه حل می است که باید ما شما یک کار بکنیم، یک اقدام بکنیم. یعنی خود خاموشیشتن هم گناه است. هر کسی که هر توانمندی داره قدم، قلم، سخن با هم دیگه شریک بسازیم تا کمی رسالتایی که جامعه جهانی در امور افغانستان داره مسئولیت داره و همین وضعیت در افغانستان آورده باید متوجه شود. ما با هم نوان خود در سراسر دنیا وضعیت افغانستان شریک ساختیم و شریک میسازیم و این حق ماست، حق کشور ماست. از لحاظ حقوقی افغانستان کشور است که از مؤسسین و تأسیسگذارای ملل متحد هستند. ولو که یک فرد باشه، ولو که تمام قوای ملل متحد باشه، ولو که همه جامعه جهانی باشه، این گوشهای کر و چشمای نابینا باید باز شود و این از طریق شما، ما و همین نهادها میشه که ما شما بتونیم دست به دست هم بتیم و صدا خود بکشیم. علیرغم اینکه میگه در هر جا کار از در اوج اشتباه هست، مشکلات هست، هر چیزی وجود داره، اما این به این معنی نباشه که ما باید خاموش بشینیم و گوشه رو اختیار کنیم که بگم ولی از ما چیزی پوره نمیشه. اگرچه همه دنیا میدونه که ملل متحد طوری که بخواه، مثل که اوکراین کمک میکنه، مثل که سایر کشورها رو کمک میکنه، میتونه مثل که، اما این قابل قناعت نیست. طوری که چمتو صاحب فرمودن و بسیار با صراحت در پیشوی ریچارد بن گفت که ما شما گله داریم که افغانستان رو فراموش کردیم و واقعا همونطور است. ما یک فردی که به افغانستان میاد مسئولیت داره که باید این مسئولیت خود مشترکاً باید رفع بکنه و ما به این قناعت نمیکنیم که رئیس جمهورهای قبلی ما رو با یک
کارمند ملل متحد از دست دادن و معامله های صورت میگیره. متاسفانه که ما شما زاده جنگ هستیم، در جنگ بزرگ شدیم و در جنگ هم شاید از بین بریم، اما تجربه که داریم امیر نشان میده که آدم پشت کار داشته باشه، سخن بگه، برسانه، پیام ها رو برسانه، صحبت ها رو برسانه. میگه او سخنی که از قلب میخیزه و قلب مینشینه. شما از لابلای میدیا شنیدین که گزارشگر ویژه ملل متحد به افغانستان رفت، از روی دید آمد در سازمان ملل متحد جلسات را ایجاد کرد و جامعه جهانی را متوجه کار ساخت. این استقبال از طرف همه نهادها شد و جا داره که از انجمن حقوقدانان بار دیگر تشکری کنیم. و یک نتیجه خوبی دیگه ای بود که کشور میزبان یعنی دنمارک دیروز اعلان کرد که 5 میلیون کرون گفتن یا دلار گفتن، دقیق متوجه نشدم، یعنی در قسمت تاسیس مکاتب در افغانستان کمک میکنه. این به این معنی است ما صدای همدیگر خود هستیم و صدا خود را به مسئولین میرسانیم. پس این سفر ملل متحد از کجا شروع شد و چی چیزای افغانای ما صحبت کردن؟ اگر در این برنامه گنجایش نداشت، ما در برنامه بعدی بخش بعدیش به نشر میسپاریم و از دوستان خواهش میکنیم که اگر مطالب صحبت‌های نظریات که سبب خیر برای مردم ما میشه در برنامه رویدادهای روز شریک بسازن و استفاده خوب بکنن. و از طرف دیگه کشور میزبان که دنمارک از فردا انتخابات داره، امیدوار هستم که یک تغییرات مفید به نفع مردم و جامعه خود دنمارک بیاید، برای مهاجرین بیاید. به خاطر از اینکه حرف انجلا جولی شما شنیدین که گفت که من آدمای با استعدادتر از خود در بین مهاجرین دیدم. تفاوت ما و ای بود که برای من شرایط مهیا است که من در حالت میرسم، برای از اونها این شرایط وجود نداره که هنر و کمال خود به نمایش قرار بده. یعنی مهاجرینی که در هر کشور هستن، افغانای ما که در هندوستان فراموش شده، افغانای ما که در ترکیه هستن، افغانای ما که در ایران، پاکستان، هر گوشه دنیا هستن، ما همه افغانا با هم یکی هستیم و دست یک دیگه خود میگیریم. همه بشریت با هم یک خانواده هستیم و هم نوع هستیم. صدای ما مشترک است. بنابراین اگر شما آنچه را در حضور خود میبینین که داشته باشین، با هم وطنانتان شریک ساخته شود، او را با ما بفرستین. و از طرف دیگه هم فردا اول نوامبر در دنمارک انتخابات است. امیدوار هستم که یک انتخابات بخیر باشه و به سبب خیر باشه. من چند تاکید نمیکنم برای کی رای بدین، چرا که سیاستمدارا همیشه به خاطر قدرت رسیدن خود از هر نیرنگ استفاده میکنن. اما تقاضای ما است که شما اول باید برین رای بدین و بسیار با دقت رای بدین. بالا کسی که شما در دنمارک زندگی میکنین مطمئن هستین که نمی آدم مفید به جامعه است و همون رای بدین و رایتان درست استفاده کنین. میریم با هم قسمت از صحبتایی که با ریچارد بند در کوپنهاگن دنمارک داشتن یا داشتیم، این با هم یک جای گوش میکنیم. اگر شما نظریات و انتقادات و پیشنهادات داشتین ما را در جریان بگذارین. از نظرتان خوشحال خواهیم شد و سبب از این میشه که ما در کارهای خود باید بسیار دقت و توجه بیشتر بکنیم. لطفاً با ما باشین تا بریم بخشای این کنفرانس از کجا شروع شد و چی باعث شد که ریچارد بند با مواد کافی و دست پر به جامعه جهانی برود و بگه که حقوق مردم ما در خطر است. با امید یک صلح و رفاه در سراسر دنیا، با امید از اینکه زمستان بخیر به پیش مردم ما باشه. مردم ما تنها نیست، خدا با ماست، مردم با ماست، همه با ما هستیم. ما شما یکی هستیم. بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چو عضو به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. لطفاً با ما باشید تا این برنامه را با هم یک جا به تماشا بنشینیم. درود بفرستم برای طفلای نازنینی که در کابل قتل عام شد. ما دقیق در کنفرانس قرار داریم که در کوپنهاگن دنمارک قرار دارد و صدای شما طفلایی هستیم که اونایی که گوشاشون کر هستند، کشورهایی که مسئول این وضعیت در کشور ما هستند، صدای شما را به اینجا میرسانند. شما تنها نیستیم، ما نماینده و صدای شما هستیم که در اینجا به گوش مسئولین برسانیم. لحظات چند ریچارد بند گزارشگر ملل متحد میاد، اون سوالی که با ما فرستادین ازش خود پرسیدیم و بازخواست شما خانواده‌های داغدار ازشان خواهد گرفتیم.
چیزی تشکر کنیم. کسایی خواسته باشد مهربانی بفرمایید اینجا که آقای ریچارد اگر دوستا اجازه بدن از میهمانایی که از هلند آمدن آلمان آمدن دعوت کنیم که بیاین نمایندهشان اینجا باشن. چی نگذاره؟ از ارادت و سلام به همه عزیزان و دوستان و بزرگوارایی که حضور به هم رساندن. اما ترتیبی که سالس بیشتر گفت اگر دوستا بدون از دنبال همینجا حضور دارن گرده هم آمدیم تا یک بار دیگر صدای هموطنای خود شنید بگیم. قبل از همه میخوایم بگویم که به نیابت از انجمن حقوقدانان در اروپا و به نیابت از شورای افغانی مقیم دنمارک حضور همه را خیلی مقدم می‌کنیم. به طور خاص از آقای ریچارد بند گزارشگر خاص سازمان ملل متحد برای افغانستان در مورد حقوق بشر که اینجا امروز حضور دارد. من فکر میکنم که بیشتر نیاز نیست با یک ما چیزی بگوییم، اما برای شوازی است که ما چرا اینجا آمدیم و برای از این نیاز دیگه وجود نداره که توضیح داده شود. فقط ما به نیابت از شما میخوایم که از انجمن حقوقدانان در اروپا به طور خاص است دوست عزیز همه ما شما جناب سادات تشکری بکنیم به خاطر تنظیم همین مجلس و آرزوی همه همی است که اگر ممکن باشد آقای ریچارد صدای ما افغانان که صدای همه ملت رنجیده و زجر کشیده ماست و صدای ملت که کشورشون در تالاب خون غرق است، این آواز با جای برسانه که بتانن در اوجه تصمیم بگیرن برای تغییر اوضاع حقوق بشری و در مجموع برای آوردن یک زندگی انسانی در افغانستان. بیشتر من حرف نمیزنم، ما که با جناب سادات بدم که جزئیات برنامه را برای شما توضیح کنم. حق او عدالت خدای په نامه. فکر میکنم قبل از اینکه به اصل مسائل جلسه ما و شما داخل شویم، همه ما و شما همچنان آقای ریچارد بنت از نام تقاضا میکنیم که به خاطر حوادث
هولناک تروریستی در داخل افغانستان، در مجموع افغانستان و به صورت اخص به خاطر حادثه تروریستی دیروز در شهر کابل ما همه یک دقیقه سکوت میکنیم. تشکر. شاید حاجت به تذکر نباشه که اگر مبنای کشتار هموطنان ما دیروز در شهر کابل هزاره بودن بوده، شیعه بودن بوده، ما همه به یک صدا، ما به صدای بلند میگیم که همه ما هزاره هستیم، همه ما شیعه هستیم. و همینطور اگر مبنای کشتار در مظاهرات گسترده ولایت پکتیا در اونجا به خاطر پکتیاوال بودن، پشتون بودن از اونا بودن، ما همه به صدای بلند میگیم که منطور پکتیاوالیم. یا اگر در بدخشان انفجار میشه شد مبنایش سنی بودن از اونا باشه و مبنایش تاجیک بودن باشه، همه ما میگیم ما سنی هستیم، تاجیک هستیم. برای از که خود از یک پیام باشه به تروریستان شریر که اینا بفهمن که مردم افغانستان یک پارچه است. اینا نمیتونن در اثر از این دسایس تجزیه را به وجود بیارن در بین مردم افغانستان. دوستان گرامی، من به نمایندگی از انجمن و همچنان مجموعه دوستای ما از تمام عزیزانی که تشریف آوردن اظهار سپاس میکنیم، از بزرگان ما، عزیزان ما، خواهران، برادران و به صورت خاص از مجموعه دوستا، به نمایندگی از مجموعه دوستا از زنان شجاع، زنان پیشگام که از فاصله دور از هلند، از آلمان تشریف آوردن، از اینا ما اظهار سپاس میکنیم. خانمان پیشگام دکتر سیب شفیق رزمنده، الفجان آزادزوی معاون انجمن حقوقدانا هستند، خانم طلو، سیده جان طلو، امرایشان اسم مبارکشان مریم جان از آمبورگ تشریف آوردن و همه قسم دوستای دیگه که آمدن. خب مردا خب دیگه باید می آمدن وقتی که خانم‌ها از این فاصله ها بیاین، مردا خب از آمبورگ باید می آمدن. انجینیر صاحب قادری سلطانی صاحب از مسئولان انجمن تشریف آوردن، قدم رنجه کردن. جناب غمخور صاحب از سویدن تشریف آوردن، همچنان از جزایر دیگه دلمار جوان شایسته شیرینزوی صاحب تشریف آوردن. از دوستایی که از شیلند است از مجموعه تشکر میکنیم. دوستان گرامی، در این مجلس امروز ما عام دعوت نکردیم، برای از اینکه شکل میتینگ نیست، یک صحبت است. مسئولین نهادهای مختلف و شخصیت‌های گرامی که دعوت شدن در اینجا تشریف دارند و در واقع این نشست دوستا از طریق حضوری، از طریق ارسال ویدیو کلیپ و همچنان از طریق پیام‌های تحریری در واقع از مجموع اروپا، از قاره‌های مختلف، از امریکا، استرالیا لطف کردن در واقع حضور معنویشان تامین است و این نشست در واقع ادامه همون فراخوان انجمن حقوقدانان افغان در اروپا است که در حدود 5 ماه پیش دستجمعی کل ما و شما
او را تایید کردیم و در حدود بیشتر از 100 نهاد سیاسی، اجتماعی، فرهنگی و در حدود بیشتر از 1000 تن از ذوات با اعتبار علمی فرهنگی این فراخوان تایید کردند. خوشبختانه مورد استقبال زیاد در عرصه بین‌المللی ملل متحد و شخص آقای ریچارد بنت قرار گرفت و در واقع امین نشستم مجموعی امو نهادها از طریق ارسال پیام، از طریق تلفن، از طریق ارتباطات مختلفی که از لحاظ تکنیکی میسر است، اونا هم صدایی خود، هم نوایی خود با این جلسه ما و شما اعلان کردن. یک بخش از حدود 6-7 میلیون افغانی که در جلاوطن زندگی میکنن، در بیرون از افغانستان، یعنی دایسپورای افغانستان، ما و شما از یک بخشش همین دوستایی که حضوری است و غیر حضوری نمایندگی میکنن و ما و شما در اینجا جمع شدیم که صدای خود با آقای ریچارد از طریق آقای ریچارد بنت به سازمان ملل متحد و همچنان از طریق انعکاسی جلسه در رسانه‌های بین‌المللی صدای خود به جهانیان برسانیم، صدای خود به خاطر ازی برسانیم که به جهانیان پیغام بدیم که افغانستان بزرگترین قربانی از خود افغانستان، مردم افغانستان. 46 سال است که در افغانستان جنگ تعمیلی دوام دارد و همون جنگ تعمیلی که از پاکستان 46 سال قبل شروع شده بود، ما و شما تا حال میبینیم مظاهرش در افغانستان بسیار با قوت دوام دارد. طبیعی است که افغان‌ها اعتماد خود به جامعه بین‌المللی از دست دادند. برای از اینکه جامعه بین‌المللی بر افغانستان خیانت کردند. متاسفانه جامعه افغانی اعتماد خود به ملل متحد هم از دست داده. متاسفانه من بسیار خوشوقت هستم که در موجودیت حقوقدان برجسته جناب ریچارد بنت باعث نماینده ملل متحد امور حقوق بشر اینا در پالوی دیگه وظایف امی اعتماد مردم مظلوم افغانستان اینا دوباره احیا بکنن. برای احیای از این اعتماد باید کار بکنن و تا جایی که تجربه یک سال کار آقای ریچارد در افغانستان نشان داد، از اولین توییتی که اینا اعلان کردن، در اولین توییتشان من به یاد دارم که گفتن ما میخوایم، آقای بنت به یاد دارم گفتن ما میخوایم صدای زنان، جوانان و جامعه مدنی افغانستان باشیم. و همچنان در گزارش خود که گزارش سالانه خود که در ژنو ارائه کردن، در اونجا در گزارشات خود یک حرف بسیار خوب مطرح کردن که افغانستان جامعه بین‌المللی تنها گذاشته. این حرف آقای ریچارد بنت است. اینا در صحبت خود گفتن که در هیچ کشور جهان زنان و دختران این قسم به زودی در یک موقعیت دشوار قرار نمیگرفته. همدردی از اینا با مردم مظلوم افغانستان، امنوایی از اینا با زنان، با جوانان و با خود مردم بازنشسته ما منبع احترام ما به یک شخصیت مسلکی، به یک دانشمند کلان است که ما بر از اینا توقع موفقیت میکنیم و در این حال از اینکه در همین 2-3 روز اخیر مأموریت از اینا را ملل متحد دوباره تمدید کرده بر افغانستان
برای ماموریت بعدیشان توفیق بیشتر می‌خواهیم. صدای افغانستان باشند. انجمن حقوقدانان افغان افتخار دارد و افتخار میکنه که به مثابه یک نهاد مستقل و بدون تعلق به احزاب سیاسی به حیث یک ارگان کوچک مستقل مسلکی صدای ملت افغانستان است، صدای مردم افغانستان است. انجمن ما افتخار به این داره که مدعی العموم سارنوال افغانستان است، سارنوال مردم افغانستان. این بزرگترین افتخار ما هستند. یعنی بدون هر نوع تعلق سمتی، زبانی، قومی، مذهبی، ایدئولوژی، صدای نعش آغشته به خون مادر افغانه، صدای افغانستان رک و راست بازتاب میدیم. و اگر امروز هم حرفای ما رک و راست است، از قبل از مسلک گرامی ما حقوقدان برجسته آقای ریچارد بنید ایره من تقاضا میکنم که درک بکنن که ما چرا باید رک و راست گپ بزنیم. به اصطلاح وطنی کار در استخوان ما رسیده، باید رک و راست ما مصیبت خود مطرح بکنیم. افغانستان، تراژدی افغانستان از ابتدا در طی 46 سال محصول و معلول مداخله و تجاوز خارجی است. در 2 دهه اخیر جامعه بین‌المللی در بن، جامعه بین‌المللی به رهبری ایالات متحده آمریکا در بن خشت کج ماندند و او دیوار کج بن در 2 دهه تمام تلاش‌ها را برباد داد. برای از اینکه به عوض دموکراسی متاسفانه کلپتوکراسی، به عوض بازار آزاد بازار فساد و حاکمیت قانون، خود قانون اساسی در 2 دهه اخیر بزرگترین قربانی 2 دهه اخیر بوده. و در نتیجه چی شد که او بخشی که در 2 دهه در واقع یک تغییر در زندگی مردم بود، جوانان تربیت شدند، زنان وارد عرصه شدند، تحصیلات به وجود آمد، همه از او قربانی شد. قربانی در بود داخلی فساد در افغانستان، فساد سالاران. افغانستان نه تنها در مجموع و به صورت اخص امروز موضوع نقض حقوق بشری تنها نیست، فاجعه حقوق بشری است. افغانستان قبرستان ارزش‌های حقوق بشری شده در تمام این مدت. تمام مفردات 30 گانه اعلامیه حقوق بشر، 30 ماده اعلامیه، میثاق‌های 6 گانه از او و تمام نرم‌های بین‌المللی به انواع مختلف در افغانستان پایمال میشه. افغانستان امین اکنون آماج تروریسم بین‌المللی قرار دارد. افغانستان آماج یک ذهنیت بسیار خطرناک تکفیری قرار دارد. ادعا میشه که گویا دولت اسلامی، امارت اسلامی اصلا در افغانستان دین مردم به گروگان گرفته شده. و یقین دارم که جناب دکتر صاحب که تشریف دارن، دکتر صاحب ریبی تایید میکنن گپ من، دین مردم افغانستان گروگان گرفتن. در مجموع ارقامی که تازه در اسامبله ملل متحد بیان شد از طرف رهبران جهان، ما و شما شنیدیم، ارقامی که ذکر شد بسیار وحشتناک است. فقر بالاتر از 95% فقر در افغانستان، بیکاری تا حدود 78%، سطح رفاهیت
پایین ترین سطح 5%. موج آوارگان، موج بیجا شدگان، شروع دوباره جنگ ها. جنگ چی رو به وجود میاره؟ جنگ جنایت جنگی رو به وجود میاره. جنگ جنایت ضد بشری رو به وجود میاره. کشتار اهالی ملکی رو که ما شاهدش هستیم. در مجموع افغانستان از قبل متاسفانه با بزرگترین آفات مواجه بود از قبل، اما در این 14 ماه با بسیار جنجال‌های جدید مواجه است و بزرگترین بحران در افغانستان فعلی همین بحران حقوقی است. بحران بزرگی حقوقی است. این بحران بزرگی حقوقی باعث میشه که بحران مشروعیت حل نشد در افغانستان و به می خاطر است که حقوق مردم افغانستان پامال میشه. برای از اینکه حقوق و آزادی مردم در وجود قانون معنا دارد. اینجا حقوقدانا قضات بزرگوار تشریف دارند. حقوق و آزادی در وجود قانون معنا دارد، اما در افغانستان قانون نیست. به عوض قانون تعبیر و برداشت از دین مطرح است. یعنی برداشت خود حاکمان فعلی به عوض دین مطرح میکنند و او را سر مردم تعمیل میکنند. این تعمیل باعث چی شده؟ باعث از این شده که مجموعی حقوق و آزادی مردم زیر سوال قرار بگیره و بزرگترین قربانی از این بزرگترین اکثریت ها در افغانستان است. اکثریت فقیر، اکثریت زنان، اکثریت جوانان. آنچه که در افغانستان بر زنان میگذره این صاف و ساده یک به حساب جنگ اپارتاید است، تبعیض جنسیتی است. بسیار تلاش میشه که در واقع حذف شود زنان از جامعه سیاسی و اجتماعی افغانستان. به همین ترتیب جوانان افغانستان بزرگترین قربانی هستند. به این خاطر است که پرابلم زیاد است. ارقام تمامش آقای ریچارد بنت میفهمند. اگر ما برای آقای بنت ارقام بدیم این مثل ازی است که ما خرما را در بغداد ببریم به حساب. خود از اونا می گزارششان کلی در پاره دارد. در پهلوی ایالتی که با وجود آمده ما صدای است که جدا از طالبانیزم، جدا از فساد سالاران، جدا از جهادیزم تنظیمی، برای از اینکه متاسفانه یک گله بسیار بزرگ، یک انتقاد بزرگ که از جامعه بین‌المللی وجود داره است که افغانستان خلاصه میکنند که یا طالبانیزم یا فساد سالاران. یک ملت بزرگ فراموش میشه. افغانستان با تمام مصیبت قابلیت بزرگ دارد، هم در داخل هم در بیرون. مراجعه ما با آقای ریچارد بنتی است که به ملت افغانستان مراجعه شود. وقت بیشتر از این 20 سال 30 سال با فساد سالاران ضایع نکنند و با این ذهنیت تکفیری ممثلینش طالبانیزم که میخواهد تطبیق بکنند به حسابی که امارت اسلامی گفته در واقع یک نوع اسارت اسلامی را در افغانستان مستولی کردند. اینجا به جامعه مدنی مثل که آقای بنت گفتن که مسئله جامعه مدنی می باشد، افغانستان بزرگترین ظرف مدنی دارد در داخل و در بیرون. اینال ما انتقاد خود گفتیم، در عین حال انجمن ما و همچنان فراخوان که میگیم، یعنی کل ما و شما همون نهادهایی را پیشتر ذکر کردیم، پیشنهاد هم داریم. پیشنهاد ما با جلسات سیاسیون شکست خورده فرق داره.
فرقش است که ما نه قدرت تگدی میکنیم، گداییگری، تگدی یعنی گداییگری، کاسه نگرفتیم برای از که دولت همه شمول جور شود، دولت شریکی، یا نه ثروت تقسیمش میخواهیم. ما چی رو میخواهیم در افغانستان؟ حقوق تمام شهروندان افغانستان، تمام اقوام با هم برادر و برابر افغانستان، حقوق تمام پیروان مذاهب افغانستان. به این خاطر است که پیشنهاد ما بازم تکیه اساسی ما در رابطه به نیست که در افغانستان هر چه زودتر باید قانون اساسی نافذ شود، هر چه زودتر باید قوانین استمرار پیدا بکنه. افغانستان کشوری نیست که از برکت حضور غرب یا ایالات متحده امریکا در دو دهه صاحب قانون شده باشد. آقای ریچارد بنت در افغانستان کار کردند، با تاریخ افغانستان بلدیت دارند. بیشتر از 100 سال در افغانستان به خاطر آوردن قانون اساسی مشروطیت نهضتش ایجاد شده. بیشتر از 100 سال بزرگترین شخصیت تاریخی و ملی افغانستان، رهبر مشروطیت اول مولانا محمد سرورخان واصف قنداری، به خاطر انفاذ قانون اساسی مشروطیت توسط پادشاه مستبد اعدام شده. به این خاطر این 100 سال این کار سابقه داره. ما از همون خاطر میخواهیم که امین توسعه پدران معنوی خود، مشروط خواهان افغانستان، آزادی خواهان افغانستان، ترقی خواهان افغانستان، از اینجا از این مجلس صدا را بلند بکنیم که ما قانون اساسی میخواهیم، دولت ملی میخواهیم. و چرا قانون اساسی؟ این به این مفهوم نیست که ما یک مسئله را مسلکی یا مطابق ذوق مطرح کنیم. آقای ریچارد بنت، میخوایم خطاب بکنیم با آقای ریچارد بنت که ما نمیخواهیم از اروپا، از برج آج اروپا، از شرایط آرام نسخه پردازی کنیم در افغانستان. نظر خود ما مطابق با واقعیت‌های خونبار افغانستان میدیم، مطابق به کتاب خونبار افغانستان. قانون اساسی به خاطر از این مهم است که افغانستان به یک چتر بزرگ ضرورت دارد، یک چتری که طالبان، مخالفان طالبان، مسلح، غیر مسلح، مردم افغانستان، جامعه مدنی، زنان، جوانان، روشنفکران همه زیر قانون اساسی قرار بگیرند و از طریق قانون اساسی مردم افغانستان زمینه مساعد شود که اینا نظام خود، قانون اساسی خود تعیین کنند. تا زمانی که حق حاکمیت ملی افغانستان به رسمیت شناخته نشه، بحران حل نمیشه و این طرحهای دولت همه شمول و طرحهای شراکت و طرحهای دیگر، این به مفهوم است که در پلوی یک تعداد افراد شامل بلک‌لیست بین‌المللی یک چند تا فساد سالارا را بیاریم و این رو بگوییم که گپل است. این کلا خماندن از او تیر شدن فایده نمی‌کند. افغانستان باید صاحب قانون شود که او قانون به کلگی بتونه چتر قرار بگیرد. به این خاطر است که ما بسیار از توسعه نظارت ملل متحد، نقش نظارتی ملل متحد ما دفاع میکنیم و از به صورت خاص از بخشای حقوقی ملل متحد، از بخشای کمیشنری عالی حقوقی ملل متحد، شورای حقوق ملل متحد و همین مأموریتی که آقای ریچارد بنت دارن دفاع میکنیم. به خاطر چی؟ آقای ریچارد نگویم که بیشتر گفتیم که به ملل متحد به اعتبار هستیم، ولی میگیم که از نقششان
جانبداری میکنیم. با خاطر از این گپ میزنیم که ملل متحد با کل انتقادی که داریم سرش یگانه نیروی مشروع بین المللی است. ما نمیخواهیم ساخت و باخت با نماینده قدرت‌های بین المللی را مطرح بکنیم. از طریق ملل متحد پیام ملت افغانستان را میخواهیم به جهانیان برسانیم. و این چه قسم میخواهیم؟ این به صورت اعتراض معنوی به حساب یک نهضت مدنی کلان و پیشنهاد ما از همین جلسه، پیشنهاد انجمنی است که ما یک کلان نهضت سراسری را در داخل و خارج افغانستان باید برا پرتیم. نهضت غیر متشکل، ضرور نیست که از این نهضت یک حزب دیگر جور شود، یک ائتلاف دیگر. هر کسی که طرفدار آزادی حقوق است در داخل و خارج از این نهضت دفاع کنه. هر کسی که طرفدار است که دین مقدس اسلام دین مردم افغانستان توهین نشه از این نهضت باید دفاع کنه. هر کسی که قانون میخواه، هر کسی که آزادی و ترقی میخواه. من حرف خود ختم میکنم. گپ آخری است که اگر طالبان، رهبری طالبان اگر به این پیشنهادات که از نام مردم افغانستان به خاطر مردم مطرح میشه اینا احترام نکنن و این پیشنهادات در نظر نگیرن، مسئولیت سوریه شدن افغانستان، مسئولیت به باطلاق رفتن افغانستان بر دوش رهبری طالبان قرار میگیره. این را باید بفهمند که مسئولیت فعلا اینا اقتدار به دست دارن، از لحاظ حقوقی هم اینا حکومت دفکتو هستند، یعنی مشروعیت ندارن، رسمیت ندارن، اما قدرت به دست گرفتن. تمام مسئولیت آینده اگر به حرف ملت گوش ندن به عهده از اینا هستند. سلام علیکم. Mr. Sadat, ladies and gentlemen, friends, thank you for inviting me to your event today. I am really honored by being invited to be your guest, and you have come from different parts of Europe, and I really appreciate having had the opportunity to spend time with you. And I've listened very carefully to everything that you have said. You know, when I think about Afghanistan, and when I'm given the opportunity to talk about Afghanistan, it's really easy to know where to start. You start with Afghan women. Because while Afghanistan, everyone in Afghanistan is going through a tumultuous and a terrible time at the moment, it's much worse for women and girls. And I've heard a number of you today, Afghan women, speak about the situation very strongly. And I would like to say that I stand in solidarity with you, and it's my honor to do that and to try and work for equal rights for women and men in Afghanistan, like in everywhere else in the world. Because you know, there are some really terrible situations in the world these days. I mean, look what's happening in Ukraine and Russia, look what's happening in Myanmar, in North Korea, in parts of Africa. Human rights are being violated, people are being disappeared, they're being executed, they're starving.
Nowhere else in the world are women treated like they're treated in Afghanistan. It's unique. The only time it's ever happened before was the last time the Taliban were in power between 1996 and 2001. History must not be allowed to repeat itself. And the world must not stay silent. I hear when I listen to Afghan women that they feel invisible. They feel that they're not heard, abandoned, ignored. And this is the reality. I hope it's starting to change. 2 weeks ago, I went to the Human Rights Council in Geneva, and for the second time, they did manage to have a special session on the situation of Afghan women. And women came from Afghanistan, they came from different parts of the world, and some were able to speak to the member states. And every member state that responded, and I counted how many states responded because I was in the meeting, 57 countries did intervene. All of them, without exception, condemned the way in which Afghan women are being treated these days. Some disagreed on other issues, but on the situation of girls attending secondary school, everybody agreed that this was unacceptable. But of course, those who had studied Afghanistan a little more knew that simply opening the doors of secondary schools above, from grade 7 and above, is not the answer on its own. It's about the quality of that education. And it's about not just that, but all the other ways in which women are repressed and discriminated against, as we've heard today, and removing that. But on the other side of this, and I saw it in Geneva, and I was in Afghanistan 3 months ago, in May, 3 or 4 months ago. The strength of Afghan women, the courage of Afghan women, the way in which Afghan women are well organized and articulate and stand up for not just for women's rights actually, they're standing up for all human rights, and they're standing for a better future for Afghanistan. So I think it's often a mistake to say Afghan women want their rights. They want everyone's rights, as far as I'm hearing. And so I really wanted to start with that issue. The second issue I want to touch on is this issue. Because this is completely unacceptable. The issue is that Hazara and actually other ethnic religious minorities in Afghanistan are being targeted. They've been targeted, not just yesterday, they've been targeted for years. And it's not getting any better. Actually, the Islamic Republic was not very good at protecting Hazara either. In Dashti-Bachi, there were many attacks going back many years. They started around 2011, so more than 10 years. The protection must increase. And this tragedy yesterday relates to all the issues we're talking about. It's about attacks on a religious minority for no reason at all. What have they done? What have these girls done? And there were a few boys too. And it's about the right to education and to a future. And it's about the right of women and girls to life. So these are things that really must change. I want to tell you a little bit about my role, my job. I'm called the Special Rapporteur
for the situation of human rights in Afghanistan. It's a new position. Well, it's sort of new. It's been reinvented. It did exist in the 1990s. And then it was abolished around 2004. And then after the Taliban took over in August 2021, the Human Rights Council decided it ought to have another mechanism on human rights, or a mechanism on human rights in Afghanistan, and it adopted a resolution to appoint a special rapporteur, which was a bit different from some other posts because I am given a few resources. I do have some staff. I have a team now finally put together that are based in Geneva. And I'm not a UN staff member. I'm elected. So, Mr. Lees, you and I are the ones that have been elected in this room. And I don't get paid. I do all of the special rapporteurs or independent experts in the UN are voluntary positions. We are elected by the member states of the UN, in this case of the Human Rights Council. And I think, like I mentioned before, there are 57 members on the Human Rights Council. So I don't report to the Secretary General. He's not my boss. He used to be. I used to work in the UN as a staff member, but I'm not a staff member now. I'm an independent expert reporting to the member states at the Human Rights Council. And next month, I'll be going to New York. No, actually, it's this month because it's October already. So later this month, I'll be going to New York to report to the General Assembly. And I get a chance to both make a written report, and I have a written report that I delivered a couple of weeks ago, and to talk, and what they call an interactive dialogue, which means to be a back and forth for Q&A. So I'm an independent expert. I report to the member states, but I don't represent the whole UN, because there's something called UN Special Procedures. I'm one of those, and I am given the privilege of being able to speak independently and not have to follow UN policy necessarily. I can challenge it if I want to. After I was appointed, I went to Afghanistan in May, as I mentioned. I met with the Taliban. This is quite significant because I have access. I was received at senior level. I met with a number of ministers, met with one of the deputy prime ministers. I was able to, I didn't have long there, only 11 days, but I was able to go to Mazar-e-Sharif in the north and Kandahar in the south, as well as to Kabul. And by the way, I first went to Afghanistan in 2003, and I probably lived about 5 or 6 years altogether in Afghanistan since then. So I'm somewhat familiar with the country, which was probably one of the reasons why I was appointed to this position. I was able to meet with the Taliban leadership, and I also spent time meeting especially with women's groups, with journalists, and with lawyers, judges, prosecutors. And I want to come to that shortly, because in addition to stressing the issue of women and of I think Afghanistan is probably a country of minorities, the way it's I know this isn't controversial, but of the rights of religious and ethnic minorities. I also want to talk a little bit about the situation of the rule of law in Afghanistan, since this is a gathering of
of Afghan lawyers in Europe. One of the things that has happened, as you all know better than me, since the Taliban took over, and in the UN system we call them de facto authorities, which is not a recognition of, it's de facto rather than de jure. So they are in fact have some control, but in law they're not recognized. And the UN does not recognize the Taliban, and it was already mentioned that they're not able to speak at the General Assembly or any other UN forum, and that is something that they very much want to do. But I just want to mention something about the way in which the institutions of a conventional state of good governance were swept away when the Taliban took power. The Constitution was set aside, the 2004 Constitution. I mentioned I went to Afghanistan a long time ago, and I was really privileged to be one of the few foreigners, internationals, who spent 3 weeks in the tent in the constitutional lawyer Jirga in 2004. So I actually was there when this constitution was debated and discussed, and I had the privilege of attending lawyer Jirga. So to see that set aside when Part 2 of the Constitution, Chapter 2 of the Constitution, guarantees the rights and freedoms, including the rights to life, to freedom of expression, to equality of men and women, to right to education, protection from torture, amongst others, is very sad. Not only that, there's been a shrinking of civil society space. A number of ministries and institutions have been abolished, like the Ministry of Women's Affairs, the Ministry of Peace, the Election Commission, and the Human Rights Commission, the Independent Human Rights Commission. The Parliament, both houses, as you know, has also been dissolved. And while the press is still doing its best, and thank you to the gentleman who spoke on behalf of journalists, it's under a lot of pressure. And we cannot say that there's press freedom in Afghanistan anymore. So, and then finally, all of the judges, well, the Taliban will say they were not fired. And I asked them about this, and no, they still have their jobs. When I talked to them, they said, well, we didn't get fired, we don't get paid, and we can't go to work, so what's the difference? So many judges, all of the 2,000 or so judges, of which 258 were women, have more or less lost their jobs. Some of them have left the country, some of them are living there, I met them, and they're living in fear, not only from the Taliban, but because of the fact that the prisoners were all released, those who they were presiding over at the time were released, and so they are living in fear of reprisals, and there are real reprisals, also against prosecutors. So the institutions of a state, which are the checks and balances on the excesses of authority of any government, are no longer there. No elections, no constitution, no parliament, no really trained legal system, no freedom of the press, no human rights commission, civil society squeezed. So this, I think, how can you have an open society and accountable system when that's the case? I'm interested in asking you, because I'm sure you're following this very closely, what is the situation of the administration of justice? Because it's very hard to understand what the situation is now. Yes, the courts are functioning in that there are mullahs who have replaced trained secular
secularly trained lawyers. But which laws are applying? And do people have the right to a defense? Do they have a right to a defense counsel, for example? It seems not. And in any legal system, if you don't know which law applies, then the application of justice is arbitrary. It's almost worse, I think, to have no law, or not knowing which law applies, than it is to have bad laws. And this is, I think, the situation in Afghanistan at the moment. I covered this to some degree in my report, if you want to take a look at it, and of course I can give you links to have a look at that. But we really want a restoration of clarity and certainty of the applicability of laws, of judicial independence, and the capacity to protect judges, lawyers, and especially women from reprisals. And a number of women speakers today have noted how the laws that over 20 years were put in place, such as the Igbo law, to protect women from violence, have also gone away, as has most of the shelters. There are still some shelters kind of operating underground for women who are escaping violence, but the official ones are no longer able to operate. So I had a bunch of notes to read to you, and I haven't used them at all. So I may have missed out some things, but I've probably just about spoken for long enough. And I wonder, Mr. Sadat, whether after I say one final thing, if we have a bit of time for some questions. Would there be some time? Because I quite like to respond to questions. Is it okay? Could I just say one final thing, though, before we go to that, which is, and others have said it too, what is going to change things in Afghanistan? And others who've spoken here have said something that I'm hearing from other places, and I agree. The change needs to come from within. From the outside, we can try to do something, we can try to put on pressure, and you're asking the UN to do different things, and there's the Security Council, which I'm not involved with, there's the Human Rights Council, which I am involved with, there's a UN mission, there's all the agencies in Afghanistan, but ultimately the change will need to come from within, and we've seen brave women protesting, despite being repressed, and I think there were more today who were arrested after protesting against what happened yesterday. But I think that supporting that change from within is where there are some possibilities. Women are leading that resistance. And it was also mentioned, for example, I think we're seeing maybe a few signs, I'm interested in your feedback, that the Taliban is not unified. An example would be, perhaps, when in Paktia province a few weeks ago, the schools opened for 1 week. They opened with the agreement of the ulama. They were closed down from Kabul or from Kandahar. But the religious elders in Paktia agreed with them opening. And yes, the girls protested the next day when they were closed, and that was great, but they were still being supported by their religious elders. And in Uruzgan, the same. In Kandahar, the same. Those are 3 provinces that are the heartland of the Taliban. So I take hope that if there is something happening there, then maybe over time there is a chance for change. And there are those, and I was told that
There are 5 people who are keeping the girls' school closed. 5 very powerful people in a very strict hierarchy, including the supreme leader, but the majority, even on the Taliban side, are in favor of opening girls' schools. So that was my final point, Mr. Sadat, and then I'll be quiet and I'll be happy to take questions. Thank you. Thank you. Thank you very much. If it's Pakistan in the map of the world, we never be peaceful in Afghanistan because everything happening from Pakistan to Afghanistan. Because I ask why we lost our children yesterday, how much, for what? Why the school is closed for our women? با نظر داشت وقتا چرا؟ بله 36 میلیون باشنده افغانستان، اگر 3-4 میلیونش رو بکشیم 30 میلیون افغانستان که در اونجا نه تنها از لحاظ اقتصادی در زندان هستند بلکه از لحاظ روانی در زندان هستند. یک مسئله که ما همیشه مدبخوات گفتیم، حکمیتی که به کمک سازمان‌های بین المللی به نام طالب در افغانستان مسلط شد، 36 میلیون افغان در هر جایی که است او را توهین میکنه به خاطر از اینکه به خواهر ما، به مادر ما، به دختر ما، به شریک زندگی ما حق تعیین سرنوشت اجتماعی نمیده و اونا سرش حکمیت میکنه. این توهین بشری است. اینا نماینده سازمان حقوق بشر هستند. ما گیله داریم و این حق ماست که در خانه ما حکمیت سیاسی خود تأمین نکنه. گفتیم که قبل از همه مسئله سر معامله حقوق زنای افغانستان است که همدغه حالت دوام ومومي نو بیا له شکه چې بشري ناورین به موجود وي او په عین حال کې به زموږ ملک د افغانستان د نړیوال توریزم اساسي مرکز